اگه بهت بگم همین الان یه چیزی اون بیرونه که میتونه زمان رو از کار بندازه و قوانین فیزیک رو نابود کنه، باور میکنی؟ حالا اگه بهت بگم شاید کل جهان ما داخل یه سیاهچاله باشه، چی میگی؟ سلام دوستان، من حسین مصطفی از کانال علم روز هستم. به امروز قراره بریم سراغ یکی از مرموزترین و اسرارآمیزترین پدیده‌های عالم، یعنی سیاهچاله‌ها. این اولین ویدیوی ما درباره سیاهچاله‌ها است و قراره بازم ویدیوهایی درباره‌شون بسازیم. پس بزن بریم. سال 1915 آلبرت اینشتین فیزیکدان آلمانی بعد از 10 سال تلاش نظریه نسبت عام خودش رو کامل کرد. این اتفاق تاریخی همزمان با آغاز جنگ جهانی اول تو اروپا بود. اون زمان تو ایران هم احمدشاه قاجار آخرین پادشاه سلسله قاجار حکومت کرد. از قضای روزگار یه نسخه از مقاله نسبیت عام اینشتین به دست یه افسر توپخانه که تو جبهه شرقی جنگ درگیر بود رسید. این افسر آلمانی کارل شوارزشیلد نام داشت که یکی از مشهورترین اختر فیزیکدانای اون زمان بود. کارل که داوطلبانه برای محاسبات مربوط به پرتاب توپ‌های جنگی به جبهه اومده بود، وسط آتش و دود و صدای انفجارها مقاله اینشتین رو خوند و با یه ایده نبوغامیز تونست معادلات اینشتین رو حل کنه. شوارزشیلد سریع یه نامه به اینشتین نوشت و راه حل خودش رو توضیح داد. اینشتین از این حل شگفت زده شد و کار شوارزشیلد رو تحسین کرد. راه حل شوارزشیلد اولین تلاش جدی برای فهم سیاهچاله‌ها بود. حالا بذارین یه خورده دقیق‌تر بگم. این معادله میدان نسبیت عام اینشتینه. سمت چپ این معادله هندسه فضا زمان رو مشخص میکنه و سمت راست هم ویژگی‌های ماده قرار میگیره. خیلی ساده بخوام بگم، این معادله میگه که هندسه فضا زمان یعنی شکل و انحنای فضا زمان توسط ماده تعیین میشه و همینطور توزیع ماده توسط هندسه فضا زمان. پیچیده شد؟ اشکال نداره. فعلا به این کاری نداشته باشین، بعداً توی ویدیو دیگه مفصل درباره این معادله و نسبت اینشتین توضیح میدم. برگردیم سر داستان خودمون. آقای شوارزشیلد از خودش پرسید که اگه بخوایم معادله اینشتین رو توی فضای ایستای بی‌نهایت که تقارن کروی داره حل کنیم، هندسه فضای اطراف اون جسم کروی چجوری میشه؟ شوارزشیلد فرض کرد که اون فضا از نظر بار الکتریکی خنثی باشه و هیچ چرخشی هم نداشته باشه. شکل ریاضی حل شوارزشیلد اینطوریه که میبینین. اگرچه اون زمان جواب شوارزشیلد خیلی جدی گرفته نشد، ولی بعدها که اهمیتش مشخص شد، نام کارل شوارزشیلد با سیاهچاله‌ها جاودانه شد. اما اگه خیلی ساده بخوام بگم، سیاهچاله در واقع یه ناحیه تو فضاست که گرانشش اونقدر زیاده که حتی نور هم نمیتونه ازش فرار کنه. به طور دقیق‌تر سیاهچاله یه جور حفره کیهانی نیست، بلکه یه ناحیه از فضاست که به شدت خمیده شده. سیاهچاله مرزی به نام افق رویداد داره که تو فضای سه‌بعدی مثل یک کره است. افق رویداد آخرین جاییه که میشه از اطراف سیاهچاله اطلاعات فرستاد. اگه از این مرز رد بشی، هیچ راه برگشتی وجود نداره. حتی نور هم نمیتونه از این مرز برگرده. این یعنی هر چیزی که وارد سیاهچاله بشه، انگار که از هستی ناپدید شده. خب حالا سیاهچاله اصلا چجوری به وجود میاد؟ روی کاغذ هر چیزی رو اگه خیلی خیلی فشرده کنیم میتونه تبدیل به سیاهچاله بشه، ولی برای این حد از فشردگی انرژی خیلی زیادی لازمه. مثلا اگه زمین رو خیلی فشرده کنیم، تبدیل به سیاهچاله به اندازه 1.7 سانتیمتر میشه. این میزان انرژی لازم برای فشردگی تو ستاره‌های خیلی سنگین وجود داره. توی ستاره معمولی مثل خورشید، تعادل بین دو تا عامل باعث پایداری دوام ستاره میشه. یکی انرژی درونی ستاره که از سوختن هیدروژن ناشی میشه و سعی میکنه ستاره رو منبسط کنه، و عامل دیگه جاذبه گرانشی ستاره است که دوست داره ستاره رو به درون منقبض کنه یا به اصطلاح باعث رنبش ستاره بشه. اگه تعادل بین این دو تا عامل به هم بخوره، ستاره ممکنه منفجر بشه. به چنین انفجاری تو ستاره‌های سنگین میگیم انفجار ابرنواختری یا همون سوپرنوا. در واقع وقتی یه ستاره خیلی سنگین سوختش تموم میشه، نیروی گرانش باعث میشه که تمام مواد ستاره به سمت مرکز ستاره فشرده بشه. چیزی که بعد از انفجار از ستاره باقی میمونه میتونه تبدیل به یه ستاره نوترونی بشه، ولی اگه به اندازه کافی سنگین باشه میتونه تبدیل به سیاهچاله بشه. وقتی به یه سیاهچاله نگاه میکنیم، در واقع داریم به ناحیه اطراف سیاهچاله نگاه میکنیم که به اون افق رویداد یا افق شوارزشیلد میگن. اگه چیزی از مرز افق رویداد سیاهچاله بهش نزدیکتر بشه، دیگه نمیتونه از سیاهچاله خارج بشه و ما هم دیگه از اون خبری نمیتونیم داشته باشیم.
پس وقتی به یه سیاهچاله نگاه میکنیم یه ناحیه کروی تو فضاست که تاریکه و هیچ نوری از خودش تابش نمیکنه. خب پس فهمیدیم که چرا بهش میگن سیاه، چون یه ناحیه تاریکه. ولی کلمه چاله در اینجا چه معنایی داره؟ وقتی یه ستاره خیلی بزرگ بعد از انفجار رنبش میکنه، اگه جرم ستاره به حد کافی زیاد باشه این رنبش متوقف نمیشه و تا یه نقطه بی‌نهایت چگال به اسم تکینگی ادامه پیدا میکنه. اندازه این تکینگی خیلی کوچیکه. تصور کنید که کل یه ستاره که چند برابر خورشید جرم داره رو داخل این نقطه خیلی کوچیک فشرده کنیم. به این ناحیه که جرمش خیلی زیاده ولی اندازش فوق‌العاده کوچیکه میگیم تکینگی. تکینگی در اصطلاح به جای میگیم که در اونجا معادلات فیزیک دچار مشکل میشن، شبیه به تقسیم یه عدد به صفر تو ریاضیات میمونه. ما دقیقا نمیدونیم تکینگی چیه ولی حدس میزنیم حجم و سطحی تقریبا نداره و فیزیک اون برای ما فعلا ناشناخته است. برای فهمیدن تکینگی نیاز به نظریه‌ای داریم که بهش میگن گرانش کوانتومی، یعنی نظریه‌ای که بتونه نسبیت عام و فیزیک کوانتوم رو با هم ادغام کنه. نظریه ریسمان یا نظریه گرانش کوانتومی حلقه از مدعیان گرانش کوانتومی هستند، ولی فعلا نظریه گرانش کوانتومی که آزمایش شده باشه و بهش اطمینان داشته باشیم نداریم و این مسئله یکی از سوالات بزرگ فیزیکه. تکینگی همیشه توسط یه افق محصور شده و افق اطرافش نمیذاره مستقیم تکینگی رو ببینیم. بعضی فیزیکدانان مثل راجر پنروز معتقدن که قوانینی تو طبیعت وجود داره که اجازه نمیده ما هیچ وقت تکینگی رو به طور مستقیم ببینیم که بهش میگن حدس سانسور کیهانی. برخلاف چیزی که اغلب تصور میکنیم سیاهچاله‌ها شبیه به جارو برقای کیهانی که همه چیزو داخل خودشون میکشن نیستن. مثلا اگه خورشید تبدیل به سیاهچاله بشه برای سیارات منظومه شمسی اتفاق خاصی نمیفته و به داخل سیاهچاله خورشیدی کشیده نمیشن، چون گرانشش تغییری نکرده، فقط اینکه خورشید دیگه تابش نمیکنه و همه چیز تو منظومه شمسی یخ میزنه. حالا اگه به داخل یه سیاهچاله سقوط کنیم چه اتفاقی برامون میفته؟ فرض کنین شما سوار یه فضاپیما دارین به یه سیاهچاله نزدیک میشین و به طور منظم با ارسال سیگنال به زمین با ما تو زمین در ارتباط هستین. از دید افراد روی زمین هرچی به سیاهچاله نزدیکتر بشین فاصله بین سیگنال ها طولانی‌تر میشه، یعنی انگار زمان کندتر شده. ولی وقتی به مرز افق سیاهچاله برسین از دید ناظر زمینی زمان برای شما متوقف میشه و شما روی مرز افق سیاهچاله به اصطلاح فریز میشین و ثابت میمونین و به تدریج تصویر شما از دید ناظر زمینی محو میشه. پس ناظر زمینی هرگز عبور شما را از مرز افق رویداد سیاهچاله نخواهد دید. این کند شدگی زمان در حین نزدیک شدن به سیاهچاله یکی از پیش‌بینی‌های نظریه نسبیت عام اینشتینه که توی فیلم میان ستاره نولان هم بهش اشاره شده. حالا اگه از افق رویداد سیاهچاله عبور کنیم چی میشه؟ کسی درست نمیدونه داخل سیاهچاله ممکنه چه چیزی در انتظار اون باشه. ولی معادلات نسبیت عام میگن که با عبور از افق مفهوم زمان و مکان جابجا میشن. برای کسی که داخل سیاهچاله است گذشته و آینده فرقی نداره و گذشته و آینده کیهان رو مثل یه فیلم میتونه ببینه، ولی از نظر مکانی محکوم به حرکت به طرف تکینگی مرکز سیاهچاله است. هر چقدر هم تلاش کنه نمیتونه به جایی بجز تکینگی بره. حتی اگه با سرعت نور هم حرکت کنه باز هم نمیتونه از برخورد با تکینگی فرار کنه. ولی ورود به سیاهچاله به این سادگی ها هم نیست. هرچی ابعاد سیاهچاله کوچیک‌تر باشه اثر کشش گرانشی که روی اجسام میذاره شدیدتر میشه. مثلا اگه یه فضانورد به سمت سیاهچاله ستاره‌ای بره کشش گرانشی بین سر و پاهاش اونقدر شدیده که بدنش رو از هم متلاشی میکنه. به این میگن اسپاگتی شدن، یعنی ماده در نهایت در حد اتمی تیکه تیکه میشه. ولی اگه سیاهچاله خیلی بزرگ باشه مثل سیاهچاله مرکز کهکشان خودمون، امکان عبور از افق سیاهچاله بدون متلاشی شدن هم هست. اما توجه کنید که باز هم چیزی از داخل سیاهچاله بیرون نمیاد که بتونیم بفهمیم داخل سیاهچاله چه خبره. سیاهچاله ها میتونن چرخش داشته باشن. دلیل این چرخش اینه که ستاره هایی که تبدیل به سیاهچاله میشن خودشون به دور محور خودشون چرخش دارن. مثلا خورشید تقریبا هر 25 روز یه بار به دور خودش میچرخه. وقتی ستاره به سیاهچاله تبدیل بشه این چرخش حفظ میشه و چون اندازش کوچیک‌تر میشه سرعت چرخش بیشتر میشه. تو سیاهچاله‌های چرخان اتفاقات خیلی جالب و عجیب و غریبی میفته که اون رو بعدا توی ویدیو دیگه براتون توضیح میدم. سیاهچاله‌ها میتونن در ابعاد مختلفی به وجود بیان. مثلا سیاهچاله‌های میکروسکوپی که ممکنه کمی بعد از بیگ بنگ به خاطر برخوردهای شدید و فشار بالا به وجود اومده باشن.
سیاهچاله‌های ستاره‌ای که از رنبش و مرگ ستاره‌های سنگین به وجود میان و سیاهچاله‌های فوق سنگین که در مرکز کهکشان‌ها قرار دارند که میلیون‌ها یا میلیاردها برابر خورشید جرم دارند. مثلا جرم سیاهچاله مرکز کهکشان ما حدود 4 میلیون برابر خورشیده. نحوه به وجود آمدن سیاهچاله فوق سنگین هنوز برای ما مشخص نیست. بزرگترین سیاهچاله‌ای که تا الان کشف شده هم 66 میلیارد برابر خورشید جرم داره. مثل هر چیزی سیاهچاله‌ها هم تا ابد تو جهان باقی نمیمونن. اونها هم مثل هر چیز دیگه‌ای تو کیهان یه روزی از بین میرن. این رو استیون هاکینگ تو سال 1974 بهش پی برد و نشون داد که سیاهچاله‌ها به مرور زمان تبخیر میشن و از بین میرن که بهش میگن تابش هاکینگ. توضیح تابش هاکینگ یه مقدار سخته، ولی به صورت ساده میتونم بگم که از نظر فیزیک کوانتوم خلا کاملا خالی نیست و در مطلق ترین خلا هم یه سری ذرات مجازی مدام در حال به وجود اومدن و نابود شدنن. در مرز افق رویداد سیاهچاله وقتی این ذرات مجازی به وجود میان، یکی از اونها به داخل سیاهچاله سقوط میکنه و اون یکی از لبه افق دور میشه و فرار میکنه و با گرفتن انرژی از سیاهچاله تبدیل به ذره حقیقی میشه و به این شکل مقداری از انرژی سیاهچاله ازش دزدیده میشه. به مرور زمان به خاطر تابش هاکینگ اندازه سیاهچاله کوچیک میشه و هر چه کوچیک‌تر بشه شدت تابش هاکینگ هم بیشتر میشه. این تابش به صورت ذرات بنیادی مثل فوتون، نوترینو و غیره میتونه باشه. وقتی سیاهچاله اونقدر کوچیک بشه که جرمش به اندازه جرم یه سیارک برسه، دمای تابش هاکینگ به اندازه دمای اتاق میرسه و وقتی جرمش به اندازه جرم یک کوه کم بشه، دمای تابش هاکینگ به اندازه دمای خورشید خواهد بود و در آخرین ثانیه از عمر سیاهچاله با یه انفجار عظیم که انرژی معادل میلیاردها بمب هسته‌ای داره از بین میره و کامل تبخیر میشه. ولی فرایند تبخیر سیاهچاله‌های بزرگ خیلی کنده و خیلی بیشتر از سن فعلی کیهان طول میکشه تا تبخیر بشن و درخشششون به حدی برسه که دیگه سیاه نباشن و قابل مشاهده بشن. سوالی که ممکنه پیش بیاد اینه که چطوری میشه یه سیاهچاله رو شناسایی کرد؟ سیاهچاله‌ها چون تاریکن و تابشی ندارن نمیشه مستقیم مشاهدهشون کرد، ولی اثرات روی محیط اطراف میذارن که میشه با اونها حضور یه سیاهچاله رو شناسایی کرد. مثلا بعضی سیاهچاله‌ها گاز و جرم ستاره‌های نزدیکشون رو به سمت خودشون میکشن و دورشون یه دیسک داغ و فشرده از گاز اون ستاره‌ها به وجود میارن. این دیسک درخشش زیادی داره و با این دیسک‌ها میشه پی به حضور سیاهچاله برد. یا اینکه سیاهچاله به خاطر گرانش زیادی که داره روی حرکت ستاره‌های اطرافش تاثیر میذاره، باعث تغییراتی در سرعت و جهت حرکت اون ستاره‌ها میشه. روش دیگه استفاده از اثر خمیدگی نور در اطراف سیاهچاله است که بهش عدسه گرانشی میگن. از نسبیت عام اینو میدونیم که نور وقتی از نزدیکی یه جرم سنگین عبور میکنه مسیرش خمیده میشه. از روی الگوی خمیدگی نور هم میشه پی به حضور یه سیاهچاله برد. روش تصویربرداری از سایه سیاهچاله هم یه روش جدیده که به ما کمک کرد برای اولین بار در سال 2019 از ناحیه اطراف سیاهچاله و نزدیک به افق سیاهچاله تصویربرداری کنیم. امواج گرانشی هم یکی از ابزارهای شناسایی سیاهچاله‌های دوتایی و چندتاییه. امواج گرانشی که یه جور نوسانات و اعوجاج تو فضا زمان هستن، از سیاهچاله‌هایی که میخوان با هم برخورد کنن منتشر میشه و با شناسایی اونها میشه وجود سیاهچاله‌ها رو شناسایی کرد. در مورد سیاهچاله خیلی نکات شگفتی دیگه هم وجود داره، مثل امکان سفر در زمان توسط سیاهچاله‌ها، احتمال اینکه کل جهان ما داخل یه سیاهچاله باشه یا پارادوکس اطلاع و خیلی چیزای دیگه. به زودی در ویدیوهای دیگه مفصل در مورد این موضوعات با هم صحبت میکنیم. راستی تا یادم نرفته تو توضیحات ویدیو چند تا کتاب و منبع برای مطالعه بیشتر در مورد سیاهچاله هم براتون میذارم که بخونید و بیشتر بدونید. خب اینم از دنیای پر رمز و راز سیاهچاله ها. اگه این ویدیو رو دوست داشتی لطفاً لایک کن و کانال رو هم سابسکرایب کن. جهان پر از شگفتیه، کنجکاو بمونید. همگام با علم، مجله علم روز science today.ir